باش. محل تحصیلشون. تو دریا میری اونجا؟ گل؟ تا طرف هم نمی‌گیرش. شما زبان آزمون نه دیگه تو بهش یه داری نمیشه نه دیگه تو بهش یه داری نمیشه وایسونو کاریه وایسونو کاریه آرتیرش کن
چند تا دیگه داریم؟ با هم دیگه میافته. با هم دیگه میافته. لباس مجلسی، کت دامن، کت شلوار زنانه. Ferhat işte sen diyelim.
چیزا کچ کنیو یا آچخان مراجی دنیا 20 تومن. یه میخوای که من خودم زنگ بزنم